ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین با شنونده های عزیز شاهد آن شدیم که شاه اندلس قیدافه اسکندر در لباس فرستاده نزدش آمده را شناخت، ولی این راز پیش پسران و دیگران نهان داشت. اسکندر چون فرستاده از قیدافه پرداخت باج را بر قیصر روم طلب نمود. پسر قیدافه تینوش از این طلب برآشفت و اسکندر را که در پندار او فرستاده بیش نبود ناسزاها گفت. مادر تینوش را سرزنش نمود که چرا با او می ستیزی، چون این درخواست شاه اسکندر است. ثانیاً همین مرد بود که برادرت را با همسرش از اسارت اسکندر رهانید. اسکندر اظهار کرد که او هم از قیصر روم آزرده است، چاره کشتنش کرده است و می خواهد این کار را با دست تینوش انجام بدهد. تینوش شاد شد و وعده داد که اگر چنین کند او را گنج زیاد خواهد بخشید و وزیر خویش خواهد نمود. و پرسید که این کار را چگونه کردنی است. اسکندر گفت تو را با 1000 سوار در بیشه می گذارم و خود نزد اسکندر رفته خبر می دهم که فرستاده قیدافه با باج فراوان آمده است. قیصر مفتون سخنهای فارم من شده از دام ما نمی اندیشد، به آن بیشه آمده مجلس می می آراید و تو بسا آسان می توانی سرکوبش بکنی. تینوش شاد شد که عاقبت قصاصی دارای داراب و گردان سیند و فور دلیر آن سرفراز هند را از اسکندر می ستاند. قیدافه از این بازی اسکندر خوشحال شد و روز دیگر با او در تنهایی راز و نیاز داشت. قیصر روم با شاه اندلس عهد و پیمان کرد که به زنار شماس و روح القدس که از این پس مرا خاک در اندلس نه بیند نه لشکر فرستم به جنگ، نیامیزم از هر در نیز رنج. با فرزندان تو بد نکنم و همان نیکخواه تو برادر من نیز باشد. قیدافه پیمان اسکندر را پذیرفت و فرزندان و مهترانش را دعوت کرده گفت که همه گنج گیتی نه ارزد به رنج و بهتر آنکه از گنج بگذریم و دل قیصر روم به دست آوریم. همه این تدبیر را احسان کردند و گفتند که نوالا بود مردم جنگجوی. آنگاه قیدافه باج و خراج فراوان گرد آورده با بدخون دروغین به اسکندر فرستاد. لشکریان روم از بازگشت شاهشان شاد گشته به نشان صداقت یکایک نهادند سر بر زمین. اسکندر با 1000 نفر آنها نهانی به بیشه آمد که تینوش خیمه زده بود و ناعیان او را محاصره کرد.
تینوش سخت ترسید و درخواست که اسکندر پیمان نشکند و با او همان بکند که با برادرش قیدروش کرده بود. اسکندر او را تسکین بخشید و گفت که چو مادرت بر تخت زرین نشست، من اندر نهادم به دستی تو دست. بگفتم که من دستی شاه زمین به دستی تو اندر نهم همچنین. اینک به عهدم وفا کردم و دستی اسکندر را به دستت دادم. به تینوش سیم و زر زیاد بخشید و با عرض ارادت به قیدافه او را به کشورش باز فرستاد. در ادامه لشکرکشی های خیش قیصر روم به شهر برهمن رسید که مردمی بینیاز و پرهیزگارش از تخم گیاهان غذا داشتند و از برگ گیاهان قبا. زمین بسترشان بود و آسمان پوشیششان. آسوده از بزم و رزم تن برهنه می گذاشتند و بر جان از دانش پیراهن داشتند. اسکندر از این حال و از صحبت آن مردمی برکمال بسا متأثر شد و پرسید که حاجت چی باشد شما را به ما؟ پاسخ گرفت که اگر بتوانی ای شهریار بلند، در پیری و مرگ بر ما ببند. شاه جهانگیر در حیرت شد بسیار که با مرگ خواهش نآید بکار. چودانی که از مرگ خود چاره نیست، گفت برهمن ز پیری بتر نیز پتیاره نیست. جهان را به کوشش چی جویی همه، گلی زر خیره چی بویی همه. ز تو باز ماند همین رنج تو، به دشمن رسد کوشش و گنج تو. اسکندر بس چیز بخشید به ایشان و از آن ملک درویشان راه خاور پیش گرفت. به جای رسید یکی بیکران ژرف دریا بدید که مردان ساحلش چون زنان پوشیده روی بودند و زبانشان نه تازی و پهلوی بود و نه چینی و خسروی. بناگاه کوه برآمد ز آب که تر و تازه و زرد بود چون آفتاب. اسکندر کشتی خواست تا آن را خوبتر ببیند، ولی خردمند نماندش که بر آن کشتی بنشیند. آن کوه چون آفتاب که زرد ماهی بزرگ بود، کشتی را با 30 رومی و پارسی فرو برد با شتاب و شد ناپدید اندر آب. سپس اسکندر باز لشکر کشید و به ملک رسید که همه خانه ها کرده از چوب نی، زمینش هم از نی فرو برده پای. بگیر اندرش نی بسان درخت، تو گفتی که چوب چنار است سخت. چو از آنجا گذشت جای پیش آمد که آبش بود انگوبین و بوی مشک می آمد از زمین. ولی چون بخوردند و کردند آهنگ خواب، از آب مارهای پیچان و از بیشه کژدمهای آتشسان و از سوی گرازهای دندانشان چون الماس و شیرهای بزرگتر از گاو بیرون آمده، بسا بزرگان دانا و مردان گرد را هلاک کردند. سپاه اسکندر آن نیستان را آتش زد و از آن مار و کژدم و گراز و شیرها چندان بکشت که راه به یک بارگیش تنگ شد بر سپاه. و اینک ادامه داستان را بشنوید. گوینده ها نظر یزدانی، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، گلرخسار صفی، عبدالرشید خوجمقلوف و بنده. رسیدن اسکندر به زمین حبش، جنگ کردن و فیروزی یافتن. و از آن جایگه شاه خورشید فش، بیامد دمان تا زمین حبش. زی مردم زمین دید چون پر زاغ، سیاه گشته و چشمها چون چراغ. تناور یکی لشکر زورمند، برهنه تن و سفت و بالا بلند. چو از دور دیدند گردی سپاه، خروش برآمد به ابر سیاه. سپاه انجمن شد هزاران هزار، وزان تیره شد دیده شهریار.
به سوی سکندر نهادند روی، بکشتند بسیار پرخاش جوی. به جای سینان استخوان داشتند، همه بر تن مرد بگذاشتند. به لشکر بفرمود پس شهریار، که برداشتند آلت کارزار. برهنه به جنگ اندر آمد حبش، غمی گشت از آن لشکر شیرفش. بکشتند از ایشان فزون از شمار، بپیچید دیگر سر از کارزار. ز خون ریختن گشت روی زمین، سراسر به کردار دریای چین. چو از خون در و دشت آلوده گشت، ز کشته به هر جای بر توده گشت. بر آن توده خاشاک ها برزدند، بفرمود تا آتش اندر زدند. چو شب تیره شد آمد آواز کرگ، سکندر بپوشید خفتان و ترگ. فسیله ز کرگ اندر آمد به پیش، به تن هر یکی چون یک گاومیش. یکی پیش رو بود مهتر ز پیل، به سر درد سرون داشت همرنگ نیل. وز آن نامداران فراوان بکشت، بسی حمله بردند و ننمود پشت. بکشتند فرجام کارش به تیر، یکی آهنین کوه بود پیلگیر. وز آن جایگه تیز لشکر براند، بسی نام دادار کیهان بخواند. رسیدن سکندر به شهر نرم پایان و کشتن اژدها. چون نزدیکی نرم پایان رسید، نگه کرد و مردم به اندازه دید. نه اسب و نه جوشن، نه تیغ و نه گرز، از آن هر گوی چون یکی سرو برز. چو رعدی خروشان برآمد غریو، برهنه سپاه به کردار دیو. یکی سنگ باران بکردند سخت، چو باد خزان برجهد بر درخت. به تیر و به تیغ اندر آمد سپاه، تو گفتی که شد روزی روشن سیاه. چو از نرم پایان فراوان نماند، سکندر بیاسود و لشکر براند. بشد تازیان تا به شهر رسید، که آن را میان و کرانه ندید. با این همه پیش باز آمدند، کشاده دل و بینیاز آمدند. ببردند هر گونه گستردنی، ز پوشیدنی ها و از خوردنی. سکندر بپرسید و بنواختشان، به اندازه بر پایگه ساختشان. وز آن پس بفرمود تا کهتران، همان نامداران و نیکختران. بدان روی هامون فکندند نخت، به دیبا شد آراسته ریگ و شخت. کشیدند بر دشت پرده سرای، سپاهش بجستند در آن دشت جای. برآمیش نهادند یک روی اوی، همان یک سواره همان نامجوی. چو بشمرد چندی بدین گونه شاه، گه بزم و باده گه آرامگاه. برآسود لشکر ز ننگ و نبرد، کشیده ز گیتی همان گرم و سرد. وز آن پس همه جست بگاه و گاه، یکی روزی فرخ کرانه سپاه. همه جست از هر کسی آگهی، نزد هیچ کس رای با فرهی. سر اندر ستاره یکی کوه دید، که گفتی که گردون بخواهد کشید. بر آن کوه مردم بودی اندکی، شبی تیره ز ایشان نماندی یکی. بپرسید از ایشان سکندر که راه، کدام است چون راند باید سپاه. همه یک سره خواندند آفرین، که ای نامور شهریاری زمین. برفتن بر این کوه بودی گذر، اگر برگذشتی بر او راه بر. یکی اژدهای است زان سوی کوه، که گرگ آید از رنج زخمش ستوه. نیارد بر او برگذشتن سپاه، همه دود زهرش برآید به ماه.
همه آتش افروزد از کام اوی، دو گیسو بود پیل را دام اوی. همه شهر با او نداریم تاو، خورش بایدش هر شب 5 گاو. بخریم و بر کوه خارا بریم، پراندیشه و پرمدارا بریم. بدان تا نیاید بدین روی کوه، برنجاند از ما گروه ها گروه. چون اژدها را خورش بود گاه، ز مردان لشکر گزین کرد شاه. بفرمود سالار دهیم جوی، که ندهند آن روز چیزی بدوی. چو گاهی خورش درگذشت اژدها، بیامد چو آتش بدان تند جا. سکندر بفرمود تا لشکرش، یکی تیر باران کنند از برش. بزد یک دمان اژدهای پلید، تنی چند از آنها بدم در کشید. بفرمود اسکندری فیلقوس، تبیره به زخم آوریدند و کوس. همان بیکران آتش افروختند، به هر گوشه آتش سوختند. چو کوه از تبیره پرآواز گشت، بترسید و آن جانور بازگشت. چو خورشید برزد سر از برج گاو، ز گلزار برخاست بانگی چکاو. درم داد سالار جنگی ز گنج، بیاورد با خویشتن گاو 5. بکشت و به سرشان برآهیخت پوست، بدان جادوی داده دل مرد دوست. بیاگند چرمش به زهر و به نفت، سوی اژدها روی بنهاد تفت. بفرمود تا پوست برداشتند، همه دست بر دست بگذاشتند. چو نزدیکی اژدها رفت شاه، بسان یکی ابر دیدش سیاه. زبانش کبود و دو چشمش چو خون، همه آتش آمد ز کامش برون. چو گاو از سر کوه بنداختند، بدان اژدها دل بپرداختند. فرو برد چون باد گاو اژدها، چو آمد ز جنگی دلیران رها. چو از پوست و از گوش آگنده شد، بر اندام زهرش پراکنده شد. همه رودگانیش سوراخ کرد، به مغزی سرش راه گستاخ کرد. همه زد سرش را بران کوه سنگ، چونین تا برآمد زمان درنگ. سپاهش برو بر ببارید تیر، به پای آمد آن کوه نخچیر گیر. و از آن جایگه تیز برداشتند، تنی اژدها خوار بگذاشتند. بیاورد لشکر به کوه دیگر، کز آن خیره شد مرد پرخاش خر. بلندیش بینا همه دیر دید، سری کوه چون تیغ شمشیر دید. یکی تخت زرین بران تیغ کوه، از انبوه یک سو و دور از گروه. یکی پیل مرده بران تخت زر، همانا که بودش پس از مرگ فر. ز دیبا کشیده برو چادری، ز هر گوهر بر سرش افسری. همه گیرد بر گیردی او سیم و زر، کسی را نبودی برو برگذر. هر آن کس که رفتی بران کوه سار، که از آن مرده چیزی کند خواستار. بران کوه بی بیم لرزان شدی، بمردی و بر جای پیچان شدی. سکندر برآمد بران کوه سر، نظاره بران مرده با سیم و زر. یکی بانگ بشنید که شهریار، به سر بردی اندر جهان روزگار. بسی تخت شاهان بپرداختی، سرت را به گردون برافراختی. بسی دشمن و دوست کردی تباه، ز گیتی کنون رفتن آمدش گاه. رخ شاه از آواز شد چون چراغ، از آن کوه برگشت دل پر ز داغ. دیدن سکندر شگفتی ها به شهر حروم.
همی رفت با نامداران روم، بدان شارسانی که خان حروم. که آن شهر یکسر زنان داشتند، کسی بر دری شهر نگذاشتند. سوی راست پیستان چنان چون زنان، چو رفتی دوان نار بر پرنیان. سوی چپ به کردار جوینده مرد، که جوشن بپوشد بر روز نبرد. چو آمد به نزدیک شهر حروم، سرافراز با نامداران روم. یکی نامه بنویشت با رسم و داد، چنان چون بود مرد فرخ نژاد. به عنوان بر از شاه و ایران و روم، سوی آنک دارند مرز حروم. سری نامه از کردگاری سپهر، کزوی است بخشایش و داد و مهر. هر آن کس که دارد روانش خرد، جهان را به عمر همه نسپرد. شنید آنکه ما در زمین کرده ایم، سری مهتری بر کجا برده ایم. کسی کوز فرمان ما سر بتافت، نهانی بجز خاک تیره نیافت. نخواهم که جای بود در جهان، که دیدار آن باشد از ما نهان. گرایم مرا با شما نیست رزم، به دل آشتی دارم و رای بزم. اگر هیچ دارید داننده، خردمند و بیدار و خواننده. چو برخواند این نامه پندمند، هر آن کس که هست از شما ارجمند. ببندید پیش آمدن را میان، کز این آمدن کس نیابد زیان. بفرمود تا فیلسوف زیروم، برد نامه را سوی شهر حروم. چو دانا به نزدیک ایشان رسید، همه شهر زن دید و مرد ندید. همه لشکر از شهر بیرون شدند، به دیدار رومی بهامون شدند. بر آن نامه بر شد سلاح انجمن، از ایشان هر آن کس که شد رای زن. چو آن نامه برخواند دانای شهر، زیرای دل شاه برداشت بر. نشستند و پاسخ نبشتند و باز، که دایم بزی شاه گردن فراز. فرستاده را پیش بنشاندند، یکایک همان نامه برخواندند. نخستین که گفتی ز شاهان سخن، ز پیروزی و رزمهای کهن. اگر لشکر آری به شهر حروم، نبینی ز نعل و ز پی خاک و بوم. به اندازه در شهر ما برزن است، به هر برزن 10,000 زن است. همه شب به خفتان جنگ اندریم، ز شهری فزونی به تنگ اندریم. ز چندین یکی را نبوده است شوی، که دوشیزگانیم و پوشیده روی. ز هر سو که آیی بدین بوم و بر، بجز ژرف دریا نبینی گذر. ز ما هر زنی گر گراید به شوی، از آن پس کسو را نبینیم روی. بباید گذشتن به دریای ژرف، اگر خوش بود روز اگر باد و برف. اگر دختر آید چون کرد شوی، زناسا و جوینده رنگ و بوی. همان خانه جاوید جایی وی است، بلند آسمانش هوایی وی است. وگر مرد فش باشد و سرفراز، به سوی حرومش فرستند باز. وگر زو پسر زاید آنجا که هست، بپاید نباشد بری ماش دست. ز دوشیزگان هر شب 10,000، نگهبان بود بر لب جوی بار. ز ما هر که او روزگار نبرد، از اسپ اندر آرد یکی شیر مرد. یکی تاج زرینش بر سر نهیم، همان تخت او بر دو پیکر نهیم. همان از ما زن بود 30,000، که با تاج زرند و با گوشوار.
که مرد زگردن کشان روز جنگ ز چنگال او خاک شد بیدرنگ. تو مرد بزرگی و نام بلند، در این نام برخیشتن بر مبند. که گویند بازن بیاویختی و از آویختن نیز بگریختی. یک ننگ باشد تو را زین سخن، که تا هست و گیتی نگردد کهن. چو خواهی که با نامداران روم، بیایی بگردی بگردی حروم. چو با راستی باشی و مردمی، نبینی جز از خوبی و خرمی. به پیشی تو آریم چندان سپاه، که تیره شود روی خورشید و ماه. چو آن پاسخی نامه شد اسپری، زنی بود کو شد به پیغمبری. ابا تاج و با جامه شاهوار، همی رفت با خوب رو 10 سوار. چو آمد خرامان به نزدیک شاه، پذیره فرستاد چند سپاه. زنی نام بردار نامه بداد، پیامی دلیران همه کرد یاد. سکندر چو آن پاسخی نامه دید، خردمند و بینادل برگزید. بدیشان پیام فرستاد و گفت، که با مغز مردم خرد باد جفت. بگردی جهان شهریار نماند، همان بر زمین نامدار نماند. که نه سر به سر پیش من کهترند، اگرچه بلندند و نیکخترند. مرا گرد کافور و خاک سیاه، همان است و هم بزم و هم رزمگاه. نه من جنگ را آمدم با زنان، به پیلان و کوس و تبیر از زنان. سپاه برین سان که هامون و کوه، همی گردد از نعل اسپان ستوه. مرا رای دیدار شهر شماست، گرایید نزدیک من هم رواست. چو دیدار یابم برانم سپاه، نباشم فراوان بدین جایگاه. ببینیم تا چیست آیین و فر، سواری و زیبایی و پا و پر. ز کار و ز رهتان بپرسم نهان، که به مرد زن چون بود در جهان. اگر مرگ باشد فزونی ز کیست، ببینم که فرجام این کار چیست. فرستاده آمد سخنها بگفت، همه راز بیرون کشید از نهفت. بزرگان یک انجمن ساختند، ز گفتارها دل بپرداختند. که ما برگزینیم زن 2000، سخنگو و داننده و هوشیار. ابا هر صد بسته 10 تاج زر، بدو درفشانده فراوان گوهر. چو گرد آید این تاج باشد 200، که هر یک جز اندر خوری شاه نیست. یکایک بسنجیم و سازیم تل، ابا گوهران هر یکی 3 ریتل. چو دانیم کامد به نزدیک شاه، یکایک پذیره شویمش ز راه. که آمد به نزدیک ما آگهی، ز دانایی شاه و از فرهی. فرستاده برگشت و پاسخ بگفت، سخنها همه با خرد بود جفت. سپه بد ز منزل سپه برگرفت، ز کار زنان مانده اندر شگفت. 2 منزل بیامد یکی باد خواست، وزو برف با کوه سر گشت و راست. تبه شد بس مردمی پایکار، ز سرما و برف اندران روزگار. بدان سخت سرما 2 منزل برفت، چو آمد به نزدیکی شهر تفت. برآمد یکی دود و ابری سیاه، بر آتش همی رفت گفتی سپاه. ز ره کتف آزادگان را بسوخت، ز نعل سواران زمین برفروخت. بر این هم نشان تا به شهر رسید، که مردم بسان شبی تیره دید. فرو هشته لفچ و برآورده کفچ، به کردار قیر و شبک کفچ و لفچ.
همه دیده هاشان به کردار خون، همه از دهان آمد آتش برون. بسی پیل بردند پیشش براه، همان زیشت چهره جهان سپاه. بگفتند کین برف و بادی دمان، زیما بود کامد شما را زیان. که هرگز بدین راه نگذشت کس، تو را و سپاهی تو دیدیم و بس. و از آنجا بیامد دمان و دنان، دل آراسته سوی شهر زنان. ز دریا گذر کرد زن 2000، همه پاک با افسر و گوشوار. یکی بیشه بود پر ز آب و درخت، همه جای روشن دل و نیک بخت. خورش گیرد کردند بر مرغزار، ز گستردنی ها برنگ و نگار. چو آمد سکندر به شهر حروم، زنان پیش رفتند از آباد بوم. ببردند بس تاجها پیش اوی، همان جامه و گوهر و رنگ و بوی. سکندر بپذرفت و بنواختشان، بدان خرمی جایگه ساختشان. چو شب روز گشت اندر آمد به شهر، به دیدار برداشت زان شهر بر. کم و بیش ایشان همه باز جست، همه بود تا رازها شد درست. لشکر به مغرب راندن اسکندر. بپرسید هر چیز و دریا بدید، و آن روی لشکر به مغرب کشید. یکی شارسان پیشش آمد بزرگ، بدو اندرون مردمان سترگ. همه موی سرخ و همه روی زرد، همه در خور جنگ و روز نبرد. به فرمان به پیش سکندر شدند، چو دیوانگان دست بر سر زدند. سکندر بپرسید از آن سرکشان، که ای در کی داد از شگفتی نشان. چنین گفت با او یکی مرد پیر، که ای شاه نیک اختری شهرگیر. یکی آبگیر است زان روی شهر، که زان آب کس را ندیدیم بحر. که خورشید تابان بدان جا کشید، بدان ژرف دریا بود ناپدید. پسی چشمه در تیره گردد جهان، شود آشکارای گیتی نهان. و از آن جای تاریک چندان سخون، شنیدم که هرگیز نیاید به بوم. خیرت یافته مردی یزدان پرست، بدو در یک چشمه گوید که هست. کشاده سخن مردی با رای و کام، همه آب حیوانش خواند به نام. چنین گفت روشندل پرخرد، که هر که آب حیوان خورد کی مرد. ز فردوس بردارد آن چشمه را، بشویی برو تن بریزد گناه. سکندر بدو گفت تاریک جای، بدو اندرون چون رود چار پای. چنین پاسخ آورد یزدان پرست، که از آن راه بر کره باید نشست. و چوپان بفرمود که اسپی یله، سراسر به لشکرگه آرد گله. گزین کرد از او بارگی 10,000، همه 4 سال از دری کارزار. جستن اسکندر آب حیوان. وزان جایگه شاه لشکر بیراند، بزرگانی بیدار دل را بخواند. همی رفت تا سوی شهری رسید، که آن را میان و کرانه ندید. همه هرچی باید بدو در فراخ،
پر از باغ و میدان و ایوان و کاخ. فرود آمد و بامدادی پگاه، به نزدیک آن چشمه شد بی سپاه. همی بود تا گشت خورشید زرد، فرو شد بدان چشمه لاجورد. ز یزدان پاک آن شگفتی بدید، که رخشنده گشت از جهان ناپدید. بیامد به لشکرگه خویش باز، دلی پر ز اندیشه های دراز. شبی تیره کرد از جهاندار یاد، پس اندیشه بر آب دیگر نهاد. که دهقان ورا نام حیوان نهاد، چو از بخششی ایزدی کرد یاد. شکیبا ز لشکر هر آن کس که دید، نخست از میان سپه برگزید. 40 روزه افزون خورش برگرفت، بیامد دمان تا چی بیند شگفت. سپه را بران شارسان جای کرد، یکی پیشرو جست و بر پای کرد. ورا اندرین خیزر بود رایزن، سری نامداران آن انجمن. سکندر بیامد به فرمان اوی، دل و جان سپرده به پیمان اوی. بدو گفت کی مردی بیدار دل، یکی تیز گردان بدین کار دل. اگر آبی حیوان به چنگ آوریم، بسی بر پرستیش درنگ آوریم. نمیرد کسی کو روان پرورد، به یزدان پناهد ز راه خرد. 2 مهره است با من که چون آفتاب، بتابد شبی تیره چون بیند آب. یکی زان تو برگیر و در پیش باش، نگهبان جان و تن خویش باش. دیگر مهره باشد مرا شمع راه، به تاریکی اندر شوم با سپاه. ببینیم تا کردگاری جهان، بر این آشکارا چی دارد نهان. توی پیشرو کو پناهی من است، نماینده آب و راهی من است. چو لشکر سوی آب حیوان گذشت، خروش آمد الله و اکبر ز دشت. چو از منزلی خیزر برداشتی، خروشها ز هر گونه بگذاشتی. همی رفت زین سان 2 روز و 2 شب، کسی را بخوردن نجنبید لب. 3 دیگر به تاریکی اندر 2 راه، پدید آمد و گم شد از خیزر شاه. پیامبر سوی آب حیوان کشید، سری زندگانی به کیوان کشید. بدان آبی روشن تن و سر بشوست، نگهدار جز پاک یزدان نجست. بخورد و بیاسود و برگشت زود، ستایش همه با فرین برفزود. گفتگوی اسکندر با مرغان. سکندر سوی روشنایی رسید، یکی برشده کوهی رخشنده دید. زده بر سر کوه خارا عمود، سرش تا به ابر اندر از چوب عود. بران هر عمود کنام بزرگ، نشسته برو سبز مرغ سترگ. به آواز رومی سخن راندند، جهاندار پیروز را خواندند. چو آواز بشنید قیصر برفت، به نزدیک مرغان خرامید تفت. بدو گفت مرغ ای دلارای، رنج چی جویی همه زین سرای سپنج؟ که گر سر براری به چرخی بلند،
همان باز گردی تو زو مستمند. کنون کامدی هیچ دیدی زنه، وگر کرده از خشت زرین بونه. چونین داد پاسخ که از این هر دو هست، زنه و بر این گونه جای نشست. چو بشنید پاسخ فروتر نشست، بدو خیره شد مرد یزدان پرست. بپرسید اندر جهان بانگ رود، شنیدی و آواز مست و سرود. چونین داد پاسخ که هر کو ز دهر، ز شادی همه بر نگیرند بهر. ورا شاد مردم نخواند همه، وگر جان و دل برفشاند همه. به خاک آمد از بر شده چوب عود، تهی ماند زان مرغ مشکین عمود. دیگر گفت دانایی و راستی فزون است، اگر کژی و کاستی. چونین داد پاسخ که دانش پژوه، همه سر برافرازد از هر گروه. به سوی عمود آمد از تیره خاک، به منقار چنگال ها کرده پاک. ز قیصر بپرسید ایزد پرست، به شهری تو بر کوه دارد نشست. بدو گفت چون مرد شد پاک رای، نیابد پرستنده جز کوه جای. از آن چوب پوینده شد بر کنام، جهان جو و روشن دل و شادکام. به جنگل همه کرد منقار تیز، چو ایمین شد از بخششی رستخیز. به قیصر بفرمود تا به گروه، پیاده شود بر سری تیغ کوه. ببیند که تا بر سری کوه چیست، کزو شادمان را بباید گریست. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. شاد و پیروز باشید.